بشی یا دنبال چی بشه واگرام بدیم، مثلا دنبال واگرام بدیم. واگرام مثلا که میگیم باز خودش اتفاقای مختلفی برای واگرام میفته. مثلا دنباله رادیکال N که ما در نظر میگیریم، دنباله رادیکال N که بحث کردیم در خصوصش، AN مساوی است با رادیکال N، درسته؟ اگر شما یه جدول واسیم بکشین، N رو بذاریم رادیکال N رو بذاریم، یک میشود یک، دو میشه رادیکال دو، سه میشه رادیکال سه، چهار میشه رادیکال چهار، مثلا میشه دو، و همزه حرکت کنیم رادیکال N، N میشه چی؟ رادیکال N، درسته؟ جالبه وقتی N بزرگ و بزرگتر میشه رادیکال N هم بزرگ و بزرگتر میشه. یعنی شما تو جملات جلو، هرچی جلو میری تو مقادیر رادیکال N هر عدد بزرگی میتونی اختیار کنی. مثلا نگاه کنید توش دو هست تو مقادیر رادیکال N، مثلا رادیکال چهار میشه چند؟ میشه دو. رادیکال نه میشه چند؟ میشه سه. رادیکال 16 مثلا میشه چند؟ میشه 4. یعنی اگر رادیکال N2 رو محاسبه کنیم میشه N، این در واقع همون رادیکال N2 که مثلا، یعنی میخوام بگم رادیکال N هم به اندازه کافی میتونن بزرگ و بزرگتر میشن و به بینهایت وقتی که محدود نمیشن هر چقدر دلشون میخواد بزرگ میتونن بشن. استران تو بگیم لیمیت رادیکال N M به سمت بینهایت شده است بینهایت واگرام. این واگرایی از عدم، ببین وقتی بخوایم به یه عدد برسیم دنباله ها باید محدود بشن، جمله ها نمیتونن به همینجوری به طور افسار گسیخته برن بالا و زیاد بشن. بنابراین رادیکال، لیمیت رادیکال این به سمت بیاد چه بی‌نهایت میشه واگرا. یه نحو مفهومی از واگراییه، یعنی دنباله هر چه عددش میخوام بزرگ و بزرگتر میشه، مثل بی ان مساوی با ان دو، اینم واگرا و همگرا به بی‌نهایت واگراست در واقع، به بی نهایت میل میکنه، به یک عدد ثابتی میل نمیکنه، عدد حقیقی. اما دنباله منفی یک سی ان رو بذارم منفی یک بتوانه، سه تا دنباله شد، این، این و این. اما این نگاه کنیم دنباله سی ان وقتی مطالعه میکنیم، مثلا سی یک میشه چند؟ یک. سی دو میشه منهای یک. سی سه میشه چند؟ یک. سی چهار میشه چند؟ منهای یک. همونجور که حرکت میکنیم سی دو کا و علاوه یک فرد ها میشه، ببخشید اشتباه گفتم، منهای یک، درسته، منهای یک. سی فرد ها میشه منهای یک، سی زوج ها، سی دو کا میشه چند؟ مثبت یک. یعنی یا میشه منفی یا میشه مثبت یک. این از اون چی؟ آیدی نهاد قرار بشه یه عدد ثابت منحصر به فردی تبعیت نمیکنه. اینا گرایش پیدا میکنن به اعدادهای متفاوت، این هم یه نوع واگراییه. پس لیمیت منفی یک به توان n به سمت بی نهایت هم موجود نیست، این واگراست. واگرا پس واگرایی دو نوع، یا به بی نهایت خودشون هم در واقع به بی نهایت حرکت میکنن، اصلا محدودیتی ندارن، یا محدودن اما به چندین عدد گرایش پیدا میشن تو خودشون، که این هم باز یه معنی از واگرایی توش وجود داره. اون یواشواش تلاش میکنیم برای شما یک مفهومی از حد ایجاد کنیم که در نهایت به حد توابع برسیم. این نقطه خیلی مهمه که ما بتونیم حد توابع رو به طور کامل در واقع جا بندازیم با ابزار در واقع تا اونجایی که میشه ساده ترین نوع ابزار. اما اگر ما دنباله ها رو که تعریف کردیم میتونیم بگیم دنباله ها از نظر تقسیم بندی به دو قسمت تقسیم میشن، دنباله ها یا همگرا هستن یا واگرا. همگرا یعنی لیمیت آن ان